در غمی امت شب و روزش به طاعت صرف شد. وردی لبهای مبارک بیگمان 5 حرف شد. چشم بگشاد و زبانش امتان را یاد کرد. تا دم مردن برای ما و تو فریاد کرد. دیدگانش بحر امت جاری از آبی روان. یاد امت می نمود بحر دم روزی گران. تا نفس اندر تنش بودن نگفت جز امتی. هر دمی می گفت شب و روز امتی و امتی. از خودت ای جان شیرین پرس یک دم این سؤال. بهر پیغمبر چه کردی؟ بر گنه دادی مجال. آه از آن روزی که ما را باز پیدا می کنند. جمله نیک و بد ما را هویدا می کنند. شرم عصیان بر زمین می افکند سرهای ما. بشکند آن روز مشکل بال و همپرهای ما. غافلا قدری پیامبر را بدان بیدار باش. لااقل از بهر حال زار خود غمخوار باش. خدمت دین نبی ساز و شکنج عهد گناه. تا بیابی چاره مشکل این راهی تباه. تا پیامبر از تن و جان تو را شیرین نشد. بیگمان این پیروی ها پیروی از دین نشد. جان و صد جان را فدا کن بهر نام مصطفی. تا که این قلب سیاهت را رسد صبح صفا. مصطفی گر امتی می گفت بهر امت است. امت آن است که شجاع و مرد راهی همت است. جان شیرین پند اقبال بشنو و غافل مشو. پیرو دین نبی باش و بنی جاهل مشو. اگر حرفی مرا خواهی برای زنجاده همت کن. سخن از غیبت مردم دهان را بند و عادت کن. برغم هر بدی تو برایت خوبی خواهم کرد. ایا هم خون اجدادم چه حد خواهی اهانت کن. ولی این خصلت برای بنده لایق نیست. کجا بشنیده ای از حق که دل آزار غیبت کن. جهان جای بدان و قیامت جای نیکان است. اگر میل بقا داری برو ذکر و عبادت کن. مثال خوردن خون است بسا این زشت و غیبت ها. چه سازی تهمت ناحق برو هم ذکر و طاعت کن. شنیدم آنکه از نامم سخن گفته ناحق. گذر از تهمت ناحق دم یاد قیامت کن. فراغت نیست آزار دل هر بنده می دانی. به دل مهر خدا آر و خدا را ذکر طاعت کن.